سلام، من حسام هستم و امروز قراره که گوشی موتو جی 5G پلاس رو با هم جعبه گوشایی بکنیم. هفته پیش بهتون گفته بودم که قراره این اتفاق بیفته. این گوشی توی جولای سال 2020 معرفی شده، خیلی جدید نیست، اما چون 5G میشه همچنان بهش پرداخت و آنباکسش کرد. میتونید با قیمت 6,800,000 تومان توی تاریخی که من دارم این ویدیو رو رکورد میکنم، یعنی تیر ماه سال 1400 اونو خرید بکنید. دو تا رقیبم داره، یکی گوشی پوکو X3 که جای مختلف سعی میکنم با هم مقایسهشون بکنم، یه گوشی هم که می 10T لایت، اونم بسیار گوشی خوبیه. توی این رنج قیمتی این سه تا گوشی با هم رقابت میکنن که اگه قصد خرید دارید کمک میکنم که بتونید یکی از اونها رو انتخاب بکنید. موتو تمرکزش رو روی گوشی‌های میان رده گذاشته، از طراحی اون شروع میکنم و بدنه پلاستیکی که برای اون در نظر گرفته شده. پشت گوشی حالت براقی داره، لوگو موتو رو اون وسط میتونید ببینید و دوربین هایی که توی جزیره مربع شکل قرار گرفتن. 4 تا دوربین داره، کنارش هم یه فلش LED داریم که بسیار پرنور به صورت دوگانه است. سمت راست گوشی پاور باتن رو داریم که به عنوان سنسور اثر انگشت هم عمل میکنه، اما متاسفانه ارتفاعش بیش از حد بالاست و خیلی دسترسی بهش راحت نیست. دکمه برای کم و زیاد کردن صدا هم همین طرف قرار گرفته. سمت چپ گوشی یه دکمه اختصاصی برای دستیار گوگل رو داریم که به نظر من اصلا به درد نمیخوره و متاسفانه راهی برای غیر فعال کردن اون هم وجود نداره. یه درگاه برای 2 تا سیم کارت داریم که به جای یکی از اونها میتونید از مموری میکرو SD استفاده بکنید. این گوشی با 64 یا 128 گیگابایت حافظه داخلی عرضه میشه. اگه نیاز داشتید اینطوری میتونید حافظه‌اش رو افزایش بدید. پایین گوشی پورت USB Type-C رو داریم، جک هدفون رو داریم و متاسفانه اسپیکر مونو که ای کاش برندها بیان بیشتر از اسپیکر استریو توی گوشیاشون استفاده بکنن. گوشی بسیار سنگین، 207 گرم وزن اونه و ضخامت بسیار زیادی داره در مقایسه با گوشی پوکو X3 که 9.4 میلیمتره، این گوشی 9.7 میلیمتر. اگر بخوام بهتون یه رفرنس بدم، گوشی گلکسی A51 7.9 میلیمتر یا حتی گوشی آیفون 12 7.4 میلیمتره که خب واقعا موتو جی 5G پلاس رو در زمره گوشی قرار میده که ضخامت بسیار زیادی دارن. یک کاور شفاف هم توی جعبه این گوشی وجود داره که باعث میشه دیرتر گوشیتون آسیب ببینه. خب درباره صفحه نمایشون باید بهتون بگم که یه پنل IPS LCD توی اون استفاده شده، اندازه 6.7 اینچه. رنگ‌های خوبی ان، قنای خوبی دارن، اما متاسفانه یه مقدار به سمت آبی متمایلن. از HDR10 پشتیبانی میکنه و خوشبختانه نکته ویژه‌ای که در مورد این صفحه نمایش وجود داره اینه که از رفرش ریت 90 هرتزی برخورداره. میتونید اون روون بودن منوها و بروز کردن توی گوشی رو قشنگ حس بکنید که خب نکته مثبتی تلقی میشه در مورد این گوشی. از اون ور ماجرا 540 نیت روشنایی اونه که توی محیط خارجی، جایی که نور بالاست، نمیتونید به راحتی محتوای گوشی رو بخونید و ببینید. باید دقت بکنید که با یه صفحه با رزولوشن فول HD طرف هستید که 409 ppi هم تراکم پیکسلی اونه، بنابراین شارپنس قابل قبولی داره. چیپستی که موتو برای این گوشی در نظر گرفته اسنپ دراگون 765 که از تکنولوژی 5G هم پشتیبانی میکنه. اگه بخوام خیلی سریع اون با رقبایی که اول ویدیو بهتون گفتم مقایسه بکنم، چیپست 750 استفاده شده توی گوشی می 10T لایت رو داریم که عملکردش با این چیپست بسیار مشابه همدیگه است. ولی از اون ور ماجرا گوشی پوکو X3 پرو چیپست اسنپ دراگون 860 توش استفاده شده که 40% عملکرد بهتری رو نسبت به این چیپست حداقل توی بنچمارک انتوتو ثبت میکنه. بنابراین اگه گیمر هستید پیشنهاد میکنم که برید سمت اون گوشی، اگرچه چیپستی که تو این گوشی هم استفاده شده بسیار عملکرد خوبی داره. خیلی از گوشی‌ها سمت همین چیپست رفتن، LG وینگ، وان پلاس نورد، حتی گوگل پیکسل 5 هم همین چیپست رو داره. بنابراین اصلا اینجوری نیستش که بخواد کم بیاره یا جاهای مختلف لنگتون بذاره. میتونید گیم های مختلف رو تا یه حدی باهاش پیش ببرید و اجرا بکنید. بسیار گوشی روونی، اپلیکیشن ها خیلی راحت توش اجرا میشن و باید دقت بکنید که با 4 6 یا 8 گیگابایت رم میتونید اون رو خرید بکنید که من ورژنی رو دارم که 6 گیگابایت رم داره، اما به شدت نرم و روون و اصلا احساس این رو نمی کنم که بهتر می بود ورژن 8 گیگابایتی رو داشته باشم. با اندروید 10 عرضه میشه و موتو اومده یه سری شخصی سازی هایی رو روی اون انجام داده. یه سری حرکت ها رو اگر انجام بدید، مثلا دوربین سلفی فعال میشه، فلش های LED فعال میشه یا ساید بار که یه سری اپلیکیشن ها اونجا وجود دارن و میتونن دسترسی سریعتری رو برای شما فراهم بکنن. با یه باتری 5000 میلی آمپر ساعتی عرضه میشه که بیشتر از یه روز میتونید روش حساب باز بکنید، اما خب متاسفانه یه شارژر 20
واتی توی جعبه وجود داره که 2 ساعت و 10 دقیقه طول میکشه تا از 0 تا 100% بتونید این باتری حجیم رو پر بکنید. کلا 6 تا دوربین توی این گوشی وجود داره. 2 تا دوربین سلفی، 4 تا دوربین هم که پشت گوشی قرار گرفته، یه دوربین اصلی 48 مگاپیکسلی، یه دوربین اولترا واید 8 مگاپیکسلی، یه دوربین ماکرو 5 مگاپیکسلی و یه دوربین برای تشخیص اون. دوربین اصلیش دوربین خوبیه، اما وقتی که نور کم میشه اصلا نباید انتظار زیادی ازش داشته باشید. داینامیک رنجش هم واید نیست، یه مقدار محدوده. خب این نکته هم حتما بهش دقت بکنید. میتونید با نایت مود عکس‌های بهتری رو وقتی نور کمه ثبت بکنید، اما نه اون قدری که توی گوشی‌های دیگه ما نایت مود رو داریم می‌بینیم، نه اصلا اون شکلی نیست. یه مقدار مثلا اگر بخوام درصد بدم 5%، 10% میتونید اون ارتقای کیفیت عکس رو ببینید. دوربین اولترا واید که خب وضعیت بدتری داره نسبت به دوربین اصلی و نمیتونید خیلی انتظار شارپنس بالایی رو ازش داشته باشید. دوربین ماکرو خوشبختانه رزولوشن خوبی داره و علاقه‌مندان به عکاسی ماکرو میتونن از وجود این دوربین هم استفاده بکنن. یه دوربین هم برای تشخیص اون. چیز عجیبی که در مورد این گوشی وجود داره وجود 2 تا دوربین سلفی، یکی 16 مگاپیکسل به عنوان دوربین اصلی که حالت نرمالی رو داره. نه اگر دوست داشتید که آدمای بیشتری توی کادرتون قرار بگیرن یا بک‌گراند بهتر توی اون عکس دیده بشه، میتونید سوئیچ بکنید رو دوربین 8 مگاپیکسلی که خب یه مقدار وایدتره اما کیفیت پایینتری رو بهتون میده. از بابت تصویربرداری هم میتونید با رزولوشن 4K و سرعت 30 فریم بر ثانیه با این گوشی تصویربرداری بکنید. اگر دوست دارید که لرزشگیر توی اون ویدیوتون اعمال بشه یه مقدار کراپ میکنه، اما همچنان با رزولوشن 4K این کار رو براتون انجام میده. خب این گوشی برای کیا خوبه؟ کسایی که دوست دارن عملکرد پردازشی نسبتا نرمال به بالایی رو توی گوشی تجربه بکنن، به خاطر اینکه چیپست خوبی توی اون قرار گرفته. یه باتری با ظرفیت بالا داریم 5000 میلی آمپر ساعت و دیزاینی که یه مقدار متفاوته. صفحه نمایش معمولی داره، رفرش ریتش خیلی خوبه، اما اون داستان روشناییش ممکنه که باعث بشه خیلی نمره بالایی رو به صفحه نمایش اون ندیم. نکته دیگه دوربین های اونن که عملکرد بسیار متوسطی دارن و ای کاش که اسپیکر استریو داشتیم توی این گوشی و وزن اون یا ضخامت اون کمتر از این بود. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. نظر شما راجع به گوشی‌های موتو چی؟ خیلی وقت خبری ازشون نیست، اما همچنان توی بازار میان رده‌ها حضور دارن. به عنوان گوشی اصلیتون انتخاب میکنید یا نه؟ حتما توی کامنت ها برام بنویسید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کناریش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاقی روند ادامه دار باشه. مرسی.